باز هم نگاهم مرا به آن سوی می کشاند که سایه ترک خورده رد پایی تمامی وجودم را سخت می پراکند. تمامی تلاشم گشودن دیباچه دیگری است، اما دیدگانم فقط در پی تیرگی اشکهایم غرق می شوند و اندک اندک از توانم می کاهند. این بغض‌های محبوس در زندان گریستن‌های خاموش در ماتمکده گذر اجباری زمانه باز درماندگی مرا چاره نیست. آنکه در کشاکش واپس‌زدگی‌ها واماندگیم را غرور می‌بخشید و همواره سرمست از سرود جاودانگی بود، کاش جاویدان می بود. او رفت و من همچنان در شوک حسرت از دست دادنش بیتابم. تاسیان، حسرت به دل مانده، به لب مانده، بر روح خسته مهر خورده. به پایان آمد این دفتر، حکایت همچنان باقی است.